به نام خدا، سلام دارم خدمت شما کاربران محترم وبسایت کالنجی. محمود غفاری هستم و توی این ویدیو میخوایم در مورد سیمبندی آیفون های صوتی با شما صحبت بکنم. در آموزش های گذشته راجع به سیمبندی آیفون تصویری آموزشی رو توی سایت گذاشتیم. خب میپردازیم به سیمبندی آیفون های صوتی. آیفون های صوتی از 4 تا پیچ اصلی تشکیل شدن که به نام‌های A, B, C و D هست که در 4 رنگ مجزا مشخص کردیم که توسط این 4 تا پیچ اصلی پنل داخلی و پنل بیرونیمون به هم متصل میشن. پنل دم درمون یه مثبت و منفی داره که جهت تغذیه اون ما وصل مثبت و منفی ترانس میکنیم که تغذیه پنل بیرونی ما رو تأمین بکنه. در قسمت پنل داخلی 2 تا پیچ دیگه هم هست که با نام‌های E و F مشخص شده. قسمت E اون مستقیم وصل مثبت 12 ترانسمون میشه و قسمت F مون هم در بازکن ما سری میشه با اون، یعنی قسمت A1 اون وصل F میشه و در خروجی در بازکن ما هم وصل منفی 12 میشه. این مثبت منفی 12 ممکنه مثبت منفی 12 DC هم نباشه، یعنی 12 ولت AC ممکنه باشه. در بعضی از مواقع ما مثبت و منفی 12 رو مشاهده میکنیم و در پایین ترانس هم یه L و N نوشته شده که ممکنه با حروف‌های دیگه هم نمایش داده بشه. به هر حال این دوتا برق ورودی ما هستن، یعنی در جهت تغذیه ترانسمون این دو پیچ رو وصل برق شهرمون میکنیم تا بتونیم سیمبندی آیفون صوتی رو ببندیم. امیدوارم این ویدیو براتون مفید باشه و نهایت استفاده رو ببرین. موفق باشین. خدا نگهدار.